سلام عرض میکنم خدمت گردگان عزیز. چی نوستالژی که؟ خداحافظ. بریم اونجا. بابا ما اتاک نکرد. سبزی آج خانم. بریم. بیا ولل پخت آمده، بیا شیر ولل داغ تازه. کجا میخوای بری اون بر؟ بله من دارم
جریمه است. میگی ملا دارم من چه ماشاءالله محمدو
بفرمایید کافه باقلوا چای قهوه کنافه خواهش می‌کنم. رفتی و ریختی با تیم رقیب بعد رفتن با شب از این میشه قریب فقط میتونم بگذر ببینمش و تو ثانیه ها تو سر ما میره دقیق به من دردن میگی تولد و تغییر ولی تو تغییر و ترجیح من فقط با ترجیح بفرمایید کافه باقلوا چای قهوه کنافه خواهش می‌کنم.